پرژن BMS تقدیم می کند. کاوشی در تعصب. شنوندگان عزیز، با درود. در کاوش‌هایی که در باب تعصب داشتیم به گروه‌های افراطی و متعصب خاورمیانه رسیدیم. اشاره هم داشتیم به سخنرانی آقای مهدی خلجی در باب تعصب و تفکر انتقادی و این نقل قول از ولتر که متعصبان همواره آمادند تا مرزهای بربریت را گسترش دهند. آقای خلجی توی سخنرانیش یه اشاره‌ای هم داشت به عبارات اهل کتاب و امت و جماعت که اونم به نظرم خیلی جالب اومد. بله، همونطور که توی سخنرانی بهش اشاره شد، این عبارت بین پیروان ادیان مختلف مرز میکشه تا امت و اجتماع و دیگرانی که باید تحت قیمومیت این امت قرار بگیرن از هم جدا بشن. از نظر آقای خلجی این عبارت مفاهیمی دیگر سازند، یعنی مردم رو به دو گروه تقسیم میکنن، یه گروه ما و یه گروه دیگران که جزو این ما نیستند و بیگانه به حساب میان. همونطور که در این سخنرانی گفته شده، این مفاهیم مال دوره و دنیایی هستند که توش هنوز مفاهیمی مثل جامعه، ملت، دولت، فرد انسانی، شهروند، حقوق طبیعی و حقوق بشر مطرح نشده بود. اما مهمترین نکته‌ای که به نظر من در این سخنرانی مطرح شده، اینه که حذف دیگری، یعنی کسانی که ما اونا رو دیگران و غیر خودی تصور میکنیم و نپذیرفتن و نفهمیدن و ندیدن اونا در واقع ندیدن و نشناختن خوده. درسته. آقای خلجی میگه مسئله اساسی در مورد آزادی و عدالت همین دیگریه. چون بدون به رسمیت شناختن دیگری و آزادی‌ها و حقوق برابر او هیچ آزادی و عدالتی واقعیت پیدا نمی‌کند. مثال آقای خلجی که خود شیعه و مسلمانه در این سخنرانی میگه شیعیانی که آیین باهایی را نمیشناسند نه تنها نمیتونند درک درستی از هویت شیعی خودشون در 150 سال اخیر داشته باشند، بلکه خیلی سخت بتونن از حقوق خودشون به عنوان یه شهروند آزاد دفاع کنند. جملات پایانی آقای خلجی هم خیلی تأمل برانگیزه. عین جملات ایشون اینه: دفاع از حقوق باهائیان تنها آرمان باهائیان نیست، مسئله شهروند ایرانی است، چه باهائی، چه شیعه، چه خدا ناباور. زیرا شهروند ایرانی باید بتواند از آزادی و حقوق برابر خود دفاع کند. و مگر میتوان بدون دفاع از حقوق اقلیت‌ها از جمله باهائیان به چنین آرمانی دست یافت؟ به هر حال باعث خوشحالیه که گروهی از روشنفکرای ما متوجه شدند که در جامعه ما مبارزه با تعصب و تبعیض و دفاع از اقلیت‌ها چقدر اهمیت داره. اما یکی از کارهایی که چند برنامه پیش بهش اشاره کردیم و لازمه که بیشتر دربارش صحبت کنیم اینه که چطور بچه‌هامون و در واقع نسل آینده رو طوری بار بیاریم که اسیر جهل و تعصب نشن، تا اگر خدا بخواد بتونیم بنای جهانی رو بذاریم فارغ از تعصب و تبعیض و تضاد و بربریت. اما من فکر میکنم برای اینکه بدونیم بچه هامون رو چطور باید بار بیاریم که متعصب از کار در نیان، اول باید بدونیم تعصب یعنی چه مجموعه رفتارهایی، این رفتارها و خصوصیات چطور به وجود میان و چطور میشه جلوی ایجاد این خصوصیات و رفتارها رو در بچه ها گرفت. یا اگه بخوایم مثبت‌تر بگیم، اینکه چطور میتونیم بچه‌هامون رو طوری بار بیاریم که بردباری و وسعت نظر داشته باشن. بله، خب این طوری بگیم قشنگ‌تره.
حالا اگه بخوایم از مشخصات یه فرد متعصب بگیم، به نظرم باید اول از کینه‌توزی و سختگیری و ستمگری شروع کنیم، یعنی همون خصوصیاتی که در گروه‌های افراطی خاورمیانه به وفور می‌بینیم. از مشخصات دیگه ی افراد متعصب، اعتقاد کامل به حرف‌های خود و عدم توجه به افکار و نظرات دیگرانه. درسته، کلن برتری طلبی و زورگویی از مشخصات تعصبه. یه نکته جالب دیگه اینه که افراد متعصب برعکس ظاهرشون و قدرت نمایی که میکنن از عزت نفس ضعیفی رنج میبرن و آدمهای تلقین پذیر و مرددی هستن که انگیزه ها و احساسات آنی و زودگذری دارن. در مقابل انعطاف ناپذیری، تجاوزکاری و خودخواهی هم از خصوصیات دیگه آدمای متعصبه. البته این رو هم باید در نظر داشت که مرز خاصی در کار نیست. هم این صفات و هم خود تعصب ممکنه در همه ما به درجات مختلف وجود داشته باشه. اما در بعضی افراد این تعصب دیگه خیلی شدید و آزاردهنده میشه. به هر حال مهم اینه که همه ما تلاش کنیم این خصوصیات نامطلوب و به نوعی این علفهای هرز رو در خودمون تشخیص بدیم و از بین ببریم و نذاریم در بچه هامونم ایجاد بشن. به امید موفقیت در این راه و به امید همراهی شما در گفتاری دیگر در هفته آینده، شما را به خدا می سپاریم. بدرود.